پس 2 1 سریع رفتیم. تمام؟ بریم. ریل سرفیس رو صحبت کردیم. مهمترین قسمت، فقط یه چیزی باید یادت باشه. وقتی میگن آقا ما فصل 4 رو میخونیم هر درسی، فصل 1 رو یادمون رفت. چرا رفت؟ چون وقتی تموم میشه بدو میری فصل 2. فصل 1 رو یادت باشه. فکر کن فصل 1 چی خوندیم؟ همین الان ریل سرفیس رو خوندیم، فهمیدیم سرفیس یه چیزی به نام رافنس و ویوینس داره که فرق داره با روش‌های کانتکتی. مثل چی؟ یادت کلمه‌های کوچولوش هم یادت بیاد. یه چیزی به نام کاتاف داشت. دوربینا میگرفت چیکار میکرد؟ یه سطحی رو میکردی روی سطح کانتکت، نور مینداختی میومد، گاسیان میگرفتی، فلان میگرفتی و میجرش میکردی رافنسو. حله؟ این یه تیکه بود. یه قسمتی هم یادمون رفت. اینجا سرفیس ابزوربشن بود و اکساید بود و مهمترین پلاستیک اول اتفاق میفته و کامپرشن، تنسایل و الاستیک. اوکی؟ اوکی. این ریکپ بود. اون اتفاق بعد از هر پروسسینگی در کنارش میگم اینجا به هم ریخته است. رافنس و اینا رو اومد گفت، ولی درستش اول خواست بگه ریل سرفیس چیه، رافنس چیه، اینا چیه، بعدش که الان بیشتر میره. اینجا فقط یه اشاره کرد. اوکی شده؟ اوکی نشد. چرا چی شده؟ جالب نه اوکی. میخوام بگم چون درسه جایی نیست من اینجا. نه باید آره. میچرخم باید مثلا جا بشه. آره. اوکی. اوکیه. آره من یه جا نه من یه فیلم دیدم مثلا حال کردم رفتم از این ور اومدم دیدم دوربینه اومد دقت. خب این ابزوربشن داریم، پلاستیک دفورمیشن، الاستیک. آقا از اول رزیدوال استرس چیه؟ هر اتفاق ماشینینگی که میفته روی مادت باعث میشه، گفتم گرین ها تو هم گیرن. گرین ها همه جا. وقتی یه سری گرین رو میزنی میبینی مثل چی یادت بیفت؟ فوم. فکر کن فوم داریم. فوم چیه؟ پنبه. فکر کن پنبه. چند تا پنبه متفاوت رنگیش کن. بذار من روش دست میذارم. اینا هر کدوم به هم دارن فشار میارن ولی دیگه ثابت واسطن. مگه اگر لایه رو پنبه رو پرت کنم پایینیا چه اتفاق میفته؟ شروع میان بالا، اون یکی تو این گیر میکنه ولی اون کف زمین اتفاق میفته. پس اولین اتفاقی میفته رو کامپرشن میفته. کامپرشن زیر ولی تنسایل. اوکی؟ رو بهش میگن پلاستیک دفورمیشن، پایین میگن الاستیک. ببین چند بار گفتم و به کل این تیکه چی میگن؟ رزیدوال استرس، یعنی تنش های باقی مانده. چرا باقی مانده؟ از کجا باقی مانده؟ از پروسسینگ هایی که ما روش کردیم. پالیشینگ، ماشینینگ، هر چی، تولینگ، هر اتفاقی. خب بنابراین اینجا تماما داره اینو میگه و به یک کلمه به کار برده، سلف اکویلیبریتینگ. یعنی چی؟ یعنی خودش وقتی تموم شد اینقدر با هم دیگه این به اون فشار میاره، این به اون فشار میاره، این کامپرسن اتفاقا ثابت میشه. سلف. اوکی؟ و یادت باشه در آینده میگه وقتی سلفه یعنی چی؟ یعنی اگه یه ناحیه کامپرشن داری واسه که این آزاد بشه تو کل، ببین یادت باشه تنش اگه منفی باشه بهش میگن کامپرشن، اگه مثبت باشه میگن تنسایل. یادت باشه مثبت میگه در آخر سلف اکویلیبریوم، یعنی صفر باید بشه. صفر یعنی چی؟ یعنی یه جایی که کامپرشن باشه منفی باشه اونجا باید چی بشه؟ مثبت. یعنی چی؟ تنسایل باید بشه. اوکی؟ اینا رو گفته، کلمه به کلمه گفته. من تو یه دونه میگم ولی سه خط میگه. همینجا دوباره میگه. پس فهمیدیم رزیدوال استرس چیه. حالا خیلی قشنگ میخوام بگم الاستیک دفورمیشن و پلاستیک دفورمیشن یعنی چی؟ یادت باشه. این خیلی مهم. F یه نیرو داری به یه چیزی وارد میکنی. اوکی؟ اگر تقسیم بر سطحش کنی میشه F بر روی A. یا چی بهش میگن؟ استرس. اوکی؟ استرس وقتی ایجاد میشه چه اتفاق میفته؟ یه ماده ها یه چیزی تو قلبشون دارن تا یه جا میتونن اینو تحمل کنن. آهن میتونه تا یه استرسی، آهن این آلومینیوم تا اینجا میتونه. تا کجا؟ تا یه جا وقتی فشار، حالا این
استرس ما یا میتونه کامپرشن باشه یا تنسایل، مهم نیست ها. ما اینه یه فشاری رو یه تنشی روی اینه، یا دارم فشار میدم یا میکشم. خب تا یه جا این میتونه مثلا فکر کن تنسایله، میکشم ولش میکنم برمیگرده. به میگن الاستیک دفورمیشن. چیه ریورسیبل؟ ریکاوری. ببین این کلمه ها رو یادت باشه به جای که نیم ساعت. ریکاوری ریورسیبل یعنی چی؟ وقتی فشار میدم برمیگرده. تا یه جا به بعد چه اتفاقی میفته؟ جدا تغییر شکل میده، جدا حتما کنده نمیشه. اتم ها اینجوری هم به هم وصلن. خب وقتی تا یه جا فشار میارم میکشم، وقتی ول میکنم برمیگردم. میگن الاستیک. واسه هر کسی هم تا یه جاست. ولی از یه جا به بعد این تیکه پاره میشه، چون از اینجا کشیدم، ولی باعث نمیشه از هم جدا بپرن، بشکنه. متالا اینجوری هن. چرا؟ چه اتفاقی میفته؟ این به این وصل میشه، شبیه کرم، فقط یکم تکون میخوره. دیسلوکیشن. خب دیسلوکیشن موومنت. به این میگن پلاستیک دفورمیشن، یعنی جدا نشده ولی یکم تغییر کرده و این تغییر پرمننته، دائم و ریورسیبل نیست. چی میگن؟ ایرریورسیبل. تمام فهمیدیم. این که از کجا تا چقدر ما فشار بیاریم و بعدش دیگه تکون نمیخوره که بهش میگن ییلد. ییلد واسه هر ماده فرق داره. اوکی؟ واسه آهن یه چیز فرق. این ییلد. بعد از اون یه جایی داریم یوتی استور هست. از یه جا به بعد دیگه وقتی شما فشار هی میاری مشکل اینه، پلاستیک دفورمیشن دیگه کنده میشه و بهش میگن بریک شد. اوکی؟ بنابراین وقتی میری استرس استرین میگیری یعنی چی؟ یعنی به ماده استرس استرین، استرس و استرینه. اوکی؟ این استرس چند تا مود داره، یا میتونی بهش فشار بیاری یا بکشی، واسه هر کدوم فرق داره. مهمترینش بهش میگن تنسایل، دستگاه تنسایل، یعنی میکشه. استرس رو بر اکثر مواد متال این شکلیه. ببین میره این یعنی چی؟ یعنی تا اینجاها هر چی باشه برمیگرده، هی فشار میاری برمیگرده، الاستیکه. از یه جا به بعد چه اتفاقی میفته؟ پلاستیکه و از یه جا شکست. سرامیکا چه شکلیه؟ خیلی خوبه این مدولش تا خیلی جای بالا، ولی از به بعد پس تافنس نداره. این کلمه رو یاد باشه. به اینا میگن داک تایل، به اینا میگن بریتل، شکننده. سرامیک شکننده است. این چیه؟ داکتایله. و داکتایل متالا میتونن بعضیشون خیلی داکتایل باشن یا خود اونا هم میتونن بریتل باشن. وقتی کربن زیاد به اف ای بزنی باعث میشه بریتل بشه. و گفتم اینا همش به ماده ربط داره، ماده به ماده فرق میکنه. پلیمرها هم ببینی خیلی کم میتونه الاستیکو چی کنه، ولی وقتی میشکنه خوب کش میاد. الاستومرها چیزی با اینجوریه. یعنی گرفتی؟ دلیلش یک چیز بالاتر برم راجع به سرامیک، چون داکتایل و بریتیل خیلی مهمه. کل 3 فصل دیگه فقط راجع به این حرف میزنم و شما باید مولکولی ببینش. سرامیک یه سری مثبت منفی کنار همن. سرامیکا خب که به هم چسبیدن. کل ماده این شکلیه. اوکیه؟ مثبت منفی چیه؟ آلومینا، آلو3. خب بزنم TiO2 پروسکایت یک نوع آلومینیومه. خب یک نوع سرامیکه، چرامیک به قول ایتالیا، سرامیکه. اینو مثبت، 2 تا مثبت یه منفی رو گرفته. خب وقتی شما تغییر میدی چه اتفاقی میفته؟ نگاه کن. وقتی تغییر میدی اینا به هم وصله. بذار این سمتو بگیرم. اینا تو هم عذرخواهی میکنم. این مثبت منفی مثبت منفی مثبت منفی مثبت منفی، اینا تو در تو همو گرفتن. اوکیه؟ قابل فهمه؟ وقتی تغییر میدی، وقتی میکشی، منفی میاد روی منفی،
یعنی منفی و منفی، مثبت و مثبت، اینا همدیگه رو جدا میکنه. پس وقتی الاستیکش رو رد میکنی میشکنه. چرا؟ چون این مثبت روی هم قرار میگه، منفی رو شکست. بیریتل وقتی میکشیش این شکلی میشه. ولی مواد فلز چجوری بود؟ گفتم اینا با هم همه یه جنسن، Fe همه یه جنس. اینا شبیه بهش میگن وارم، شبیه کرمه. وقتی این تیکه رو تو میکنی، این میاد به این وصل میشه، این میاد به این وصل میشه و شبیه کرم، شبیه پرده های دستشویی قدیم هست که دستشویی جای خونه های قدیمی که میری یه جوری هست که پرده نیست، چیه که میذارن ورودی ها؟ کرکره است. یه چیزی هست که خوشگله، مراکش و اینا، بابا ریسه ها دیدید؟ من فقط ندیدم. او خیلی چیه تو خونه خیلی مود بود آشپزخونه‌های خود. آفرین باز میکردی. دقیقاً اونه. متال، همین میخوام بگم، متال. یه تیکه رو تو ول کنی شبیه اینجوری حرکت میکنه، موج حرکت میکنه، اون پلاستیک دفورمیشن. حالا یه ماده تا یه جا میتونه بیریتل و داکتایل کامل تموم شد قضیهش. اوکیه؟ همه گرفتید. حالا میخوام به اینجا برسم. من سوالم شد. جان بفهم. اونجا که مثبت منفی گذاشتی دلیل خاصی داره که مثلا دو تا مثبت هم بعد یه دونه منفی شده بعد مثبت؟ آره اینجوری که بخوان یه سرامیک، این سرامیک چجوری میتونه اتم‌ها در کنار هم قرار بگیره؟ نگاه کن ریتمشو نگاه کن. چی اینو میگی؟ نه دیگه بعدش اینجوری شد. بعدش اینجا میشه. یه دونه مثبت منفی. آها. اوکی. این چرا؟ چون اینا بتونن یه جوری کنار هم قرار همون بود چون ریتمش درست نبود. ولی وقتی حرکت میکنه میشکنه. نه اوکی. تا اینجا اوکی شد؟ خب حالا رزیدوال، خب برمیگردیم از اول، از جایی که بود. پس فهمیدیم که توی یک ماده وقتی هر اتفاقی میفته اون تیکای ابزورپشن و ایناست، پلاستیک دفورمیشن رو اتفاق میفته. چرا؟ مگه نمیگیم اول الاستیکه بعد پلاستیکه؟ ها؟ گفتم نسبت به نیرویی که ما به این وارد میکنیم ممکنه یا الاستیک باشه. اگه نیرو خیلی زیاد ایجاد کنی همون اول میره تو پلاستیک. این وقتی بکشی شروع میکنه وقتی یه فشاری میاد روی جسم، فشار بالا رو کی حس میکنه؟ ساب سرفیس. پایینی‌ها شبیه دریایی گفتم کمه. پس روی‌ها باعث میشه پلاستیک دفورمیشن باشن، پایینی‌ها الاستیک. پس اینا وقتی میمونه پلاستیکا دیگه بر نمیگردن. الاستیکا نه، حرکت میکنن به برگشتن. تا اینجا اوکیه؟ ولی به جفت اینا میگن، چون که بر نمیگرده درسته، ولی به جفتشون میگن رزیدوال استرس. تنش باقی مونده، کل حرفش همینه. و شما میگه که این اتفاق میفته، همچنین میگه اگر روی ماده، اگر یه فشار دیگه در کنار اون فشارهایی که تو دلشه یکم داری فشار میاری، فشار کل میشه فشاری که من از بیرون میارم با اون فشاری که اون داخله. چرا اینو میگه؟ داره میگه آقا فشار داخلی رو جدی بگیر. اون تنش، کل حرفش همینه. یعنی میگه فشار کل روی ماده میشه فشار اکسترنال و فشاری که توی ماده است. بعدی میگه سلف، دوباره ببین کلی حرف زدم راجع به سلف، دوباره داره میگه total force and moment by them on the whole body must be zero at all instances. Thus, if a state of compressing stress is present in one portion, another portion of the material will have a state of tensile. یعنی چی؟ یعنی اگر یه تیکه کمپرسن باشه اون یکی باید تنسایل باشه. تمام حرفایی که زدیم هست. و خود رزیدوال استرس سه تا تایپه. تایپ یک اسمشو گوش کن، رزیدوال ماکرو استرس. صفحه 6. رزیدوال ماکرو استرس. جا. همینه. هی دارم میگم هی چرا میگم سلف؟ ببین تنشه باقی مونده یه تیکه‌ای، ولی از کل وقتی نگاه میکنید
صاف واسطه. اگه تنش اون تو بخواد فشار بیاره بالا که حرکتش میده، ولی مونده اون تو گیره، ایجاد شده. یکی دیگه دلایل پلاستیک دفورمیشنی که اون اتفاق میفته، دلیلش ماییم، از آستانش رد شده و حرکت کرده. ماکرو استرس دوستان، رزیدوال، میکرو استرین، رزیدوال میکرو استرس. این تایپ 1، تایپ 2، این تایپ 3. همه این سه تا چی ان؟ رزیدوال استرس. رزیدوال استرس 1 رو بهش میگن کواسی هوموجنس. یعنی چی؟ یعنی ببین یه ماده کلی گرین داره، میبینی؟ این تایپ 1 همین یه استرسیه که به کل گرینا وارد میشه. اوکی؟ به کل گرینا وارد میشه. ولی 2 چیه؟ فقط به دونه دونه گرین وارد میشه. تا اینجا اوکیه؟ تو دل گرین ها، پس یه ماده رو من کشیدم اینجا، ببین وقتی رزیدوال استرس داریم میگیم ایجاد شده، رو کلش ایجاد شده، کلش رو میگن تایپ 1. به هر یه دونه گرین میگن تایپ 2. تو خود گرین چیه؟ اتمه. احسنت. اتما هم خودشون تو دلشون یه سری سوراخ دارن، یه سری وید دارن، به اونم میگن تایپ 3. همینطور که اینجا نوشته اسم گذاشته. به 1 گفته ماکرو استرس، به 2 گفته میکرو استرین، به 3 گفته میکرو استرس. اوکی؟ و حالا چه جوری؟ تو 1 نوشته ماکرو استرس تایپ 1، اسم دیگه‌ش هم نوشته کوازی هوموجنس. یادت باشه. حفظ کن. کوازی هوموجنس. بعد نوشته کانستانت in intensity and direction over large areas several grains. همین حرفی که زدم. کل گرین ها داره ایجاد میشه. دومی رزیدوال استرین که بهش میگن میکرو استرین. هوموجنس رزیدوال، کواسی هوموجنس میکرو استرین که فقط تو یه دونه است. تو یه دونه. وقتی تو یه دونه گرین نگاه می‌کنی بهش میگن رزیدوال استرس تایپ 2 و تایپ 3 تو دل گرینه. تا اینجا اوکیه؟ جایش سخته؟ صفحه بگو. 7. خب همون. راجع به تایپ 1 صفحه 9 میره تو دیتیل. میگه دلیل این چیزی که روی کل ماده میاد همین دلیل رزیدوال استرس چیه به نظرت؟ چه نیرویی وارد میکنی؟ هرچی. یک صفحه PDF. Residual stress of the first type can be induced by numerous factors. Any mechanical, thermal, chemical treatment or their combination can cause the occurrence of residual stress. بعد میگه joining method forming فلا. برو بعدی. example گذاشت. و میگه 2 تا چیزم یادت باشه. وقتی این تغییری که رو کل ماده میدی یا ریکانستراکتیو، یعنی یکم تغییر میکنه، یا دیسپلیسیو که شیرطور تغییر میکنه. شکل رو فقط باید نگاه کنی بفهمی، چیزی نیست. تایپ اگزمپل 2 تا اگزمپل زده. گفته فکر کن ما یه استیل رو داریم هاردش میکنیم، یه چیزی رو روش و بیرونش رو یه تغییری داریم، یه کاری داریم انجام میدیم روش، یعنی در هر صورت یه کاری داریم انجام میدیم. میگه این دلیل رزیدوال استرس یکیش مکانیکیه، یکیش ترمالیه. چرا ترمالی؟ چون تو ماده بیرون زودتر گرم میشه تا داخل. این گرم شدنه که شما یا سرد شدن یا هر کاری انجام میدی، بیرون اول تغییر میکنه بعد داخل. تغییر بیرونیه باعث میشه یعنی بالایی و پایینی یه تغییری فرقی با هم دارن. چرا؟ چون روی سطح زودتر سرد میشه، زودتر گرم میشه تا برسه به ته، زمان میبره. بنابراین همونطور که اینجا براتون شکل رو کشیدم که گفتم اینجا پلاستیک بالا پایین الاستیکه، تو گرما هم همینه. یا میگفتم اینجا کامپرسیو، اینجا تنسایله، اینجا هم یه عکس گذاشته بیرونی کامپرسیو شده، پایینی فقط فرقش چیه؟ ترمال باعثه، گرادیانت تمپرچر باعث این شده، نه مکانیکی. یعنی فقط ماشینینگ نبوده. یه دونه دیگه هم گفته جدا از این، اگر کیس 1 یادت باشه، حالا خواستی بخونی، 2 تا اگزمپل داره. کیس 1 اول داره میگه، دلیل اول داره میگه که ماده بالایی با ماده پایینی فرق داره. خب
و همین فرق ماده باعث میشه بالا کامپرسیو بشه پایین تنسایل بشه. کیس 2 داره میگه که فکر کن کل ماده یه چیزه، فقط بالایی زودتر از پایینی گرم میشه. کدوم صفحه اید؟ شما ببینم اصلا چی دارید میخونید. این اگزمپله. ببین نه ببین کیس میگم. صفحه چنده؟ 13 میگه دو تا مواد با هم فرق داره. بعد این فقط مثاله. اینا رو چجوری بخونم؟ تمام چیزایی که الان یاد گرفتیم باید بریم تو دل این در بیاریمش. اینجوری بخون. نشین اینو حفظ کن. چیزایی که یاد گرفتی برو تو دلش ببین واقعا این چیزی که یاد گرفتی درسته یا نه. کل درس این آقا همینا، اگزمپلاشو گذاشتی که ببینه شما یاد گرفتی یا نگرفتی. گوبر رو اینجوری بخون. میریم بعدی. یک دارم میگم ماده ها ساختار داخلش یکی ساختار وقت فرق میکنه انگار ماده داره. ماده منظورم از اینکه ماده تغییر میکنه یعنی یک کدوم. اون یکی که مارتنه یه چیزی بین آستنایت و فرایت که من خب پیچیده میکنم الان فکر کنم آستنایت میدونی چیه؟ شما ادوانس 2 گفتی یه دور خوندی. خب آستنایت خب من خودم اولین بار بود شنیده بودم. واسه همین میگم ماده فرق میکنه. یکیش اینه. بریم بپرسم منم ادوانس دارم و دنبالش. خیلی چیه خیلی پیچیده تر از این حرفاست ولی مهم نیست. یعنی در هر صورت یعنی ماده ها تغییر ماده یعنی آقا در هر صورت کار مکانیکی کنی اون تغییر ساختاره یا ترمال یعنی تریتمنت هایی که چی میگم بهش حرارتی اینا ممکنه این اتفاق بیفته. پلاستیک، الاستیک، کامپرسیو، تنسور. تمام شد. به اینا میگن رزیدوال استرس. 3 تا تایپ داره. حالا اگزمپل هم که زد و در آخر حالا میاد میگه دوباره راجع به تایپ 2 حرف زده و راجع به تایپ 3 همین حرفایی که زدم. تایپ 2 میگه هر گرین به گرینه میبینی و یه چیز دیگه باحاله میگه گرین 1 اگر فقط ممکنه روی یه گرین کامپرسیو باشه روی یه گرین تنسایل باشه ولی در هر صورت اینا با هم دیگه باز باید همو یعنی اگر اینجا مثبت این مثبت 3 تا دیگه باید منفی باشه. منفی یعنی تنسایل یا کامپرسیو؟ کامپرسیو. منفی یعنی کامپرسیو. چون من تو ذهنم همیشه برعکس بوده نمیدونم چرا حس میگم کامپرسیو. شما فکر نمی‌کنید؟ جالبه نه؟ مثبت یا منفی به نظر من میگم خیلی جالبه. یه چیز دیگه هم بهش فکر کردید فصلا رو چجوری میبینید شما؟ فصلای سال ترتیبی دارید تو ذهنتون؟ نه جدی نه ما نه من وای همه از بهارن. صبر کن یه لحظه. فصلا رو ترتیب اینجوری میبینی؟ همه یه ردیف میبینی. وقتی الان میخوای به ماها فکر کنی ماه بهمنیم کجا فکر میکنی؟ کجاه؟ تو خیلی بالایی. همه تو اینجوری میبینی؟ من این چی میبینم؟ به خدا من این دیوونم میکنه. بهار رو اینجا میبینم، تابستون رو اینجا میبینم، ماها رو، مهر رو کنارش میبینم. چون یه تقویمی تو 3 سالگیمون داشتم من از رو اون نگاه میکردم و دیوونم داره میکنه. یعنی من الان شما میگید سپتامبر تو ذهنتون یه چیز ادامه میبینی. من میگم این تهشه که باید بپرم بالا. به خدا الان که گفتم کامپرسیو گفتم احتمالاً شاید. خب جلسه بعدی سر روانشناسی وایسی. خب بریم آقا رزیدوال تایپ 2. خیلی ترتیب مورد. خب رزیدوال تایپ 3 نوشته دیسلوکیشن، وکیشن، اینترستیشال. این چیزایی که نوشته منظورش اینه که گفتم تو گرینا یه سری اتمن، تو اتما ممکنه وید باشه، تغییر کنه، هرچی به اینا میگن رزیدوال تایپ 3. خود اینا همیشه هم هست. تو ماده ها همیشه یه جاهای خالی هست. تو اتما یه جای اتم خالیه یه جا نیست. رزیدوال تایپ 3 سامارایزینگ کرده مکانیکال، ترمال، استراکچر. دوباره همین حرفا رو زده. فهمیدی چی شد؟ دوباره همین حرفا رو زده. میخوای بخونم دروغ نمیگم به خدا. مکانیکال resulting from non-uniform plastic deformation of surface layer during cold processing, reorientation, refinement, expansion. همه روشایی که ممکنه. As a result, local increase or decrease in material density occur, resulting in the residual strength elongation of surface layer due to frictional force, and from the creeping of the machine chips also cause the surface compression stress.
فهمیدی؟ این استرس ها رو چجوری میتونیم تخفیف کنیم؟ احسن. اول باید میشه تراپی. اگه استرستون میخواد، حالا باید کانسیکوئنس رزیدوال استرس چیه؟ اولین کانسیکوئنسش چیه؟ چه اتفاقی میفته؟ حالا رزیدوال استرس داریم، حتما یادت باشه نوشته after the external. ببین بعد از اینکه external load، وقتی اون ماشینینگ که انجام داشتیم ورداشته بشه، خب اگر ببین شما وقتی فشارهایی که میاری که میگن بالا پلاستیک دفورمیشن، پایین الاستیک میفته، اینا زونیه که میتونه اتفاق بیفته. تا اینجا اوکیه؟ اگه تو نیرو کم بزنی که پلاستیک دفورمیشن نمیده. فهمیدی چی شد؟ ناحیه پلاستیک و الاستیک که میگیم تا الان گفتم که تو ذهنت بیاد، ولی اینا ناحیه است، اتفاق حتما نمیفته. به نیروی تو ربط داره. نیرو اگه خیلی بدی اینجا پلاستیک الاستیک، اگه ندی اتفاقی نمیفته. حالا اگر اتفاق بیفته پلاستیک دفورمیشن، اگه فکر کن نیرومون کافی باشه اکسترنال فورس، وقتی ورش میداری و پلاستیک دفورمیشن اتفاق بیفته، چی بود پلاستیک دفورمیشن؟ دائمی، پرمننت. یعنی چی میشه نوشته؟ دیفورم، اندولیت یعنی ویو، تغییر. undergo دیلامینیشن، یه اسم جدیدم گذاشته اکسفولییشن. کلا داره به چی کلمه اشاره میکنه؟ تخریب سطح. فهمیدی چی شد؟ اینجا اوکیه؟ پس این کانسیکوئنسشه. یه عکسم گذاشته که دیلامینیشن یعنی چی؟ یعنی اگه لایه رو سرفیس جدا داری ممکنه اینجوری بشه. دیلامینیشن جدا بشه. لامینیشن یعنی رو هم گذاشتن دیلامینیشن. میری بعدی نمیشه residual stress are generate. ببین both at the surface and at the core. 1000 بار گفتم اینجا تا این کور اومده. intense at the surface یعنی چی؟ یعنی شدیده در سرفیس. همینی که 1000 بار گفتم. اوکیه؟ یعنی چی شدیده؟ سرفیس اول احساس میکنه و پایین هیچ آب. دقیقا. intense. The sharpest stress gradient are located at the transition between layer in compression and layer in tension. میگه که بین اون کامپرشن و تنشن یک لایه‌ای هست که بزرگترین لایه بهش میگه استرس گرادیانت. ساده است، کلمه رو ساده. گرادیانت یعنی چی؟ یعنی تفاوت. تفاوت استرس، بزرگترین تفاوت کجا باید باشه؟ جایی که کامپرشن بین لایه کامپرشن و حرف خاصی نمیخواد بهت بزنه، جدید یاد بده، داره روخونی میکنه. On the other hand, the distribution of intensity of residual stress is highly dependent on the parameters. میگه پارامترهای مانیفکتچرینگ، همونطوری که گفتم لود اگه زیاد باشه اتفاق میفته، گرما باشه، سریع باشه، فلان باشه و اولین چیز رزیدوال استرس. پس کل درس تموم. رزیدوال استرس رو گفتیم چی بود چی نبود، 3 تا تایپش رو کامل گفتیم، فهمیدیم که چه اتفاقایی میفته و دلیلش چی بود؟ ماشینینگ و میتونست مکانیکال باشه، ترمال باشه، همه اینا میتونه باشه، مواد تغییر باشه. کانسیکوئنسش چی شد؟ مشکل خراب میشد، دیلامینیشن میشد. ولی ما یه استفاده ازش میکنیم. اگر داشته باشه ماده ما به ما فتیگ رزिस्टنس میده. فتیگ بهش میگن خستگی. یه ماده ممکنه الان نشکنه یا الان زود بشکنه. این 2 تا ماده داریم، کدوم همین الان فشار بیاری زود خراب میشه، اون یکی دیر. پس میگی این بهتره، ولی نه. شاید لودی که ما رو 2 تاش میاریم همه لودی که مثلا این رو 800 این رو 1000، اوکی کدوم بهتره؟ این. ولی واسه اپلیکیشن ما 200 بیشتر بهش فشار نمیاد، پس هیچ کدوم نمیشکنه. چی شو باید نگاه کنیم؟ فتیگو. یعنی میخوایم 10,000 بار اینجوریش کنی ببینی کدوم میشکنه. ممکنه این بیشتر دوام بیاره، بهم میگن فتیگ رزिस्टنس. با رزیدوال استرس ما میتونیم بازی کنیم و فتیگ رزिस्टنس رو بیاریم بالا. برو بعدی. دوباره The distribution and intensity of residual stress depend on the material, thermal property, elastoplastic property, physical. بابا یعنی چی همه این حرفا؟ یعنی آقا به اون همه گفتم به پارامترهای متفاوت ربط داره. مکانیکی پارامترامون با حضور رزیدوال استرس ما میتونیم فتیگ رو افزایش بدیم. fatigue strength of همین الان گفتم. مانده زیاد بشه یه لحظه
نه یه لحظه گفتم ما با این میتونیم کلا بدیهاشو گفتم یادته، دیلامینیشن فلان، گفتم در کنار اون ما میتونیم از این استفاده کنیم فتیگ رزिस्टنس رو افزایش بدیم. هیچ اشاره اینجا نکرده ولی میخوای واسه اینکه بدونی چرا افزایش میده بهت میگم. به این دلیل که وقتی فتیگ رزिस्टنس تو جاهایی به کار ما میاد که دو تا ماده به هم کانتکت، اینا اصلا تو درس نیست واسه شما، یعنی اگه دوست داری بدونی دو تا چیز رو هم کانتکت داشته باشن به فتیگ ربط نداره، یه فاصله‌ای باید بینشون باشه، مثل لوبریکانت فلان، چون تو لوبریکانت این دوتا به هم فشار میارن. حالا اگه ما رزیدوال استرس کامپرشن بالا داشته باشیم اجازه نمیدیم که این دوتا، این وقتی میخواد نیرو ویو ارسال میکنه، دو تا چیز کانتکت رو هم داشته باشن به هم مستقیم میفرستن، دو تا چیز لوبریکانت یا هر چیزی باشه ویو مکانیکی حرکت میکنه. رزیدوال استرس این زیر باشه چی میشه؟ میگیره. چیو میگیره؟ نمیذاره استرس بیاد پایین، گیر میکنه اونجا، یه استقامتی نشون میده. بعضی جاها این خوبه که ما فتیگ میخوایم ولی از جاهای دیگه بده. دیمنشن اکوریسی ما نداریم. شما وقتی ور میداری کارتو دیلامینیشن میفته. فهمیدی چی شد؟ بدیاشو گفتم، خوبیاش هم هست. خب تمام. اومده دو تا صفحه گذاشته، یه نگاه بهش بندازید. دیستریبیوشن صفحه 37 of stress following میگه اگه مثلا ببین باز داره میگه هاردنینگ یه کار دیگه که انجام میدیم. هاردنینگ چیکار میکنه؟ رزیدوال استرس میاره. حالا میگه افکت داره، مثلا دما اگر بیشتر باشه، ببین شکل رو میخوام ببینی، شکل کدومتون دارید؟ من اینجا واسه توضیح بدم بهتون. ببین واسه شما اول توضیح میدم، اینور رو نگاه کن بعد واسه اونور. ببین اینجا اومده مثلا هاردنینگ، ببخشید من اصلا اینا میبینید هاردنینگ میگه سه تا چیزش مهمه، تاثیرگذار، باعث میشه رزیدوال استرس ما فرق کنه. مثلا اینجا ببین شکل چه جوری اومده، استرس رو بر حسب چی؟ distance from surface گرفته. گفتم استرس اگه منفی باشه یعنی چیه؟ ببین نشون داده کوئنچ دماهای متفاوت 200 250 150. میبینی میگه که اگر شما سریع کوئنچ سریع سردش کنی، از کوئنچ کنی، کامپرشن بیشتری تولید میشه. این که تا این دیتیل بهتون سوال بده بعید بدونم، ولی شما یه نگاه بنداز ببین چی جوریه. مثلا اینجا میبینی که زمان هرچی کمتر میشه خب کامپرشن ما بیشتر میشه. نگاه کن اینجا نوشته چی؟ دپ هاردنینگ، دیامتر اند تمپرچر. آره تموم شد. سه تا چیز تغییر گذاشت. اوکی؟ یعنی به اینا نگاه کن، قرار نیست حفظ کنی ولی نگاه کنی میفهمیش و واسه خودت باش فکر کن. واسه بعدی هم همینه. یه دونه دیگه هم همینجوری گذاشته واسه یه فکر کنم نیترین. نایترید رو به قول معروف میزنن و تغییر رو سطح ایجاد میشه و خب اینا هم تاثیرگذاره. مثلا اینجا زده دیگه. این واریوس دیامترز متوجه نشدم منظورش فاصله از سطحه؟ دیامتر اون چیزی که ما میخوایم روش کار اینداکشن هاردنینگ انجام بدیم، یک روشیه اینداکشن هاردنینگ. هزار تا روش هستن. میگه روش، یادت هی داره میگیم روش متفاوت رزیدوال استرس تولید میکنه. اینداکشن هاردنینگ یه روش، نایترینگ یه دونه، ماشینینگ یه روش، تولینگ یه روش و میخواد بگه پروسس پارامتر رو تغییر میده. دو تا مثال زده که میگه پروسس پارامتر یعنی چی؟ یعنی شما وقتی داری ماشینینگ انجام میدی اگه سرعت زیاد باشه یه جوری، یه کامپرشن کمتر بیشتر، اینا همش به هم میریزه. گرفتی؟ و بریم قسمتی که هست. همه اینا حرف زده شد. رزیدوال استرس سوال قشنگ، چجوری اینو اندازه‌گیری میکنی؟